بسم الله الرحمن الرحیم. قرآن کتاب ایزد و پیغام سرمد است. قرآن نشان دهنده هر نیک و هر بد است. هر جا که هست نور هدایت یقین بدان، در سایه محمد و آل محمد است. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. سلام علیکم خانم ها، آقایان محترم، هم نفسه نازنین، دوست داشتنی و همیشگی برنامه‌های مختلف شبکه قرآن و معارف سیما و بیننده های اختصاصی برنامه یاد خدا. الهی که خوب باشین، سلامت و تندرست باشین. به دعاتون نایب و زیارتون هستیم در حرم مطهر کریمه آل طاها شفیعه روز جزا، خانم فاطمه معصومه سلام الله علیها. الهی که خیلی زود شما هم نصیب و قسمتتون بشه و زیارت با معرفتشون. ما توی این نوبت از برنامه یاد خدا میخوایم که بیشتر در محضر نورانی قرآن کریم باشیم و عمدتاً شبهاتی رو که حالا ظرف سالهای گذشته نسبت به قرآن کریم و آیات نورانی قرآن کریم مطرح هست در جامعه، اونها رو مطرح بکنیم و پاسخ دقیق و کارشناسی متخصص و بلد راهمون در این مسیر که استاد محمدی شاهرودی عزیز هستند رو انشالله دریافت بکنیم. پیشنهاد میکنم حتما تا پایان بیننده برنامه باشید. سوالها و پاسخهای بجا و کاربردی رو انشالله مطرح خواهیم کرد. بفرمایید. خواهش میکنم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. خیلی خوشحالم از این بابت که مجدد میتونم سلام و احوال پرسی بکنم با استاد محمدی شاهرودی عزیزم که قدم به چشم من گذاشتن. آقا سلام علیکم و رحمت الله. خیلی خوشحالم از زیارتتون. خدا خیرتون بده که منت گذاشتین، تشریف آوردین. ان شاءالله که خوب باشین. سلام علیکم و رحمت الله. ممنون، متشکر. بنده خوشحالم که خدمت شما و دوستان عزیز بیننده هستیم که زنده باشید. علاقه داریم به اونها و این خدمت به عزیزان رو نعمت بزرگ خدا میدونیم. دو تا نعمت، یکی این که انسان در خدمت بندگان خدا باشه، هر خدمتی که باشه زیباست، ارزشمند. دوم این که اگر این خدمت فرهنگی و خدمت علمی و خدمت در مسیر قرآن باشه، این دیگه نور علی نور میشه. دو تا نعمت میشه در واقع. خیلی ممنون. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطاهرین. عرض سلام و ارادت دارم محضر دوستان عزیز بیننده و آرزوی سلامتی، طول عمر، توفیقات روزافزون، آرزوی قبولی طاعات، عبادات، مخصوصا همین عباداتی که الان انجام میدم که یکی از بهترین عبادات دوستان حساب میشه و خدای متعال رو شاکرم که توفیق رو به ما عنایت فرمود که در خدمت شما دوستان عزیز باشیم و انشالله که برنامه مفیدی باشه و کامی در جهت تفقه در دین برداریم. پیامبر فرمودن طلب العلم فریضة علی کل مسلم الا و ان الله یحب بغاة العلم. دنبال علم بودن بر هر مسلمانی واجبه. آگاه باشید، هشدار که خدای متعال طالبان علم رو دوست می‌دارد. خیلی از سوال میکنن چیکار کنیم که محبوب خدا بشیم. یه راهشو قرآن گفته قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله و یغفر لکم ذنوبکم. پیامبر به اینها بگو که اگه راست میان خدا رو دوست دارن از تو اطاعت کنن، احکام شرع رو انجام بدن تا اینها محبوب خدا بشن و خدا گناهانشون رو ببخشه. اما خب اون راه سخت‌تر از این راهی که من عرض کردم. این راه که انسان دنبال علم باشه. الان پای تلویزیون نشستن دوستان دنبال علم دیگه. بله. این باعث میشه اینها محبوب خدا بشن. ان شاءالله که با سوال‌های خوب دوستان ما هم در حوزه و در گنجینه‌های عظیم علوم وارد بشیم و از اون گنجینه‌ها بهره ببریم. الهی آمین. ان شاءالله به برکت فرمایشات مثل همیشه دقیق و فنی و تخصصی شما. یکی از مسائلی که پیرامون قرآن کریم مطرحه شبهاتیه که گاه و بیگاه مطرح میشه در ارتباط با موضوعات مختلف. اگر اجازه بدین و صلاح بدونین ما دونه دونه شروع بکنیم این شبهات رو که حالا جمع‌آوری شده خدمتتون مطرح بکنیم. یکی از شبهات شبهه لسان قوم هست. یعنی بر اساس آیه و ما ارسلنا من رسول الا بلسان قوم لیبین لهم
ما هیچ پیامبر نفرستادیم مگر اینکه با زبان خود اون قوم وحی رو براشون تبیین بکنه. خب عده‌ای میگن که خب اگه اینجوریه ما که عرب نیستیم، ما زبانمون فارسیه، زبان پیامبر و اعراب خب عربی بوده، پس بنابراین دین اسلام برای اونها بوده، چه لزومی داره که دیگه ما تبعیت بکنیم از پیامبر اسلام؟ ما ایرانی هستیم و زبانمون هم فارسی. نکته اول اینه که خب طبیعی است که وقتی پیامبری در بینش قومی مبعوث میشه باید با زبان اون قوم صحبت کنه، وگرنه دعوتش در محاق میمونه دیگه. مثلا پیامبر فرض کن در حجاز مبعوث شده به زبان انگلیسی صحبت کنه، نمیشه. چی متوجه میشه پیامبر چی میگه؟ یا به زبان فارسی صحبت کنه، کسی متوجه نمیشه. اونا زبانشون عربیه. طبیعی است که هر پیامبری در هر جا که مبعوث بشه اول کار باید به زبان همون قوم صحبت کنه. بعد از اینکه عده‌ای ایمان آوردند و بعد از اینکه قوم این دین پیشرفت کرد، رفت جاهایی که زبانشون فرق میکرد، اون وقت با ترجمه باید مشکل حل بشه. چنانکه در صدر اسلام اینجوری بود دیگه. وقتی سلمان فارسی اومد خدمت پیغمبر ایمان آورد، خب فارس زبان بود، از پیغمبر اجازه گرفت که سوره مبارکه فاتحه الکتاب رو ترجمه کنه. ترجمه کرد به زبان فارسی، پیامبرم تایید کرد، اما درسته این ترجمه‌ای که از سوره حمد انجام دادی درست. بعد از این دیگه باید با عرض کنم که ترجمه و اینها باید برای اون کسانی که اون زبان رو متوجه نمیشن با اونها باید با ترجمه جلو رفت. مطلب بعد این که زبان قرآن زبان عربی نیست، زبان عربی مبینه. یعنی چی؟ یعنی این عربی با اون عربی هایی که صحبت میکنن خیلی تفاوت میکنه. اونا در واقع زبانشون عجمیه، منتها اسمش عربیه، واژه عربی هم توش هست. ما هم که فارسی صحبت میکنیم خیلی از واژه‌های عربی تو زبان ما هست. این قرآن عربی مبینه، یعنی اینکه انقدر روشن، انقدر آشکاره که هر کس یک ادنا توجهی، کمترین توجهی داشته باشه این زبان رو میفهمه. زبان بیان روشن و واضحی داره. و به همین دلیل شما میبینید که خود عرب ها هم برای فهم قرآن نیاز به تفسیر دارن. اکثر تفسیرهای ما به چه زبانی نوشته شده؟ به زبان عربی دیگه. عربی. بهترین تفسیرها به زبان عربی نوشته شده. همینطوره. یعنی عرب ها هم نیاز دارن که تفسیر بشه براشون. درسته. خود قرآن و بیان قرآن یک عربی مبین، یک زبان خاصی است. برای دیگران باید تفسیر بشه، باید ترجمه بشه تا دیگران بفهمن. مطلب بعد این که شما اگر حالا به زبان فارسی حدود 800 تا کلمه در قرآن داریم بهش میگن کلمات اکثر، که این 800 کلمه رو اگه کسی معناشو بدونه بیش از 80% قرآن رو میفهمه. عجب. این که از رو میخونه میفهمه. از این 800 تا کلمه ما فارسی زبان ها بین 400 تا 450 تا کلمه‌شو بلدیم. چون فارسی. چون فارسی واقعا با خودمون اینها که صحبت می‌کنیم اکثر حرفای ما کلمات عربی فارسی، البته فارسی شده. تو زبان عربی این کلمات به این مفهومی که ما استعمال می‌کنیم استعمال نمیشه. اونا یه معنی دیگه ازش برداشت می‌کنن. مثلا ما میگیم تربیت، اونا میگن تزکیه. تربیت در زبان عربی به معنای رشد مادی هست. بالا آوردن و رشد مادی دادن. خب این 350 کلمه یا 400 کلمه که باقی میمونه چقدر وقت میبره، چقدر زحمت داره که انسان کل قرآن رو بفهمه. همین که هر وقت میخونه کافیه که به یک آیه، یک کلمه که به ذهنش میاد این کلمه معناش چیه مراجعه کنه. بعد این لذتش هم قابل قیاس نیست با اینکه شما بری کتاب کسی رو که اونم جای خودش، ولی اینکه خودت میخونی و متوجه میشی چیه معنی یه لذت دیگه. همینطوره. فقط کافیه که انسان هر بار که قرآن میخونه هر صفحه مثلا یه نگاهی بکشه، بعد از مدت میبینه کاملا قرآن رو میفهمه و خیلی خوبه. خیلی. نکته مهمتری که عرض میکنم اینه که ما میگیم به زبان فارسی ما باید دینمون دین فارسی باشه، معناش اینه که ما چون فارس زبان هستیم که عقل و منطق و علم و همه رو باید بذاریم کنار. آینه که آخرین آینه، کاملترین آینه، عقلانی ترین، فطری ترین، عالمانه ترین آینه رو کنار بذاریم، بریم سراغ آینی که جوابگوی هیچ از نیازهای ما نیست، تاریخ مشخصی نداره. زرتشت فقط در تاریخ تولدش حدود 1000 سال اختلافه.
عجب. یعنی از سال 1500 میلاد قبل از میلاد تا 450 قبل از میلاد، قریب 1000 سال اختلاف فقط تو تولدش. حالا جاش کجا هست، چی داره، کتابش چیه، چه نیازی از ما رو برطرف میکنه. آیا مثل اسلامی که همه نیازها و همه احتیاجات ما رو پاسخگو باشه، از کوچکترین کارها مثل غذا خوردن و دستشویی رفتن گرفته تا مبدأ و معاد و زمین و آسمان همه ما خبر میده. بگیم نه، ما چون ایرانی هستیم عقل رو بذار کنار، علم رو بذار کنار، فطرت رو بذار کنار. ما تعصب ایرانی بودنمون باعث میشه که به یک شخص ایرانی فقط مثلا منطق رو بذاریم کنار و چیزی که عقل قبول نداره رو ما بذاریم کنار. بله. این که درست نیست. نه دیگه. چون ایرانی ها همیشه در طول این 7000 سال تاریخی که دارن ملت بسیار فرهیخته، حقجو و دنبال حق بودن و این تاریخ رو کم ملتی داره که و اسلام رو هم با آغوش باز پذیرفتن، نه اینکه تحمیل شده به براشون. که بعضی خیال میکنن که اصلا حمله شد به ایران فتح شد. غلط. اگر ایرانی ها اسلام رو نمیپذیرفتن به هیچ قیمتی نمیتونستن، کسی نمیتونست تحمیل کنه بهشون. و این غلطه که تصور میکنن که مثلا به زور و جنگ. به هر حال این نکته هم که نکته مهمی است اینه که این حرف که چون ما فارس زبان هستیم باید به دین فارس باشیم. کدوم دین؟ چون جز زرتشت ما دین دیگه نداریم دیگه. نه دیگه. یکی از کتاب‌هاش که از همین کتابایی که حالا چیز بود من خوندم حدود شاید 60-70 صفحه یا بیشتر بود. هر چی فکر کردم دیدم 2-3 جمله بیشتر نمیشه از توش در آورد. 2-3 جمله خیلی روشن و بدیهی. دروغ نگید، مثلا خب فطرت انسان میگه دروغ نگید، پندار نیک مثلا چیزی از این قبیل. اینم یه نکته. بنابراین نمیشه گفت ما چون ایرانی هستیم آیینی که 100% پاسخگوست، جامع، کامل، منطقی، معقول، عالمانه، همین رو کنار بذاریم بریم سراغ آیینی که هیچ کدام از اینها رو نداره. این رو عقل قبول نداره، اینو منطق قبول نداره. مطلب بعد این که ما میگیم که دین خودمون، زبان خودمون، همین کشور ایران امروز فقط در نظر بگیره. نه ایران زمان نزول حضور اسلام که در 3-4 برابر این ایران بود. همین ایران امروز ما فقط همون فارس زبانیم. ترکا چیکار کنن؟ اونم باز برای خودشون دین میخوان دیگه. عرب ها، لور ها، ترکمن، همینطور دیگه. ما چند تا ملیت داریم. میشه بگیم هر ملیتی ما برید سراغ کارتون. ما میخوایم که خب ما میگیم ما دین فارسی میخوایم، عربا میگن ما دین عربی میخوایم، ترکا میگن که هر ملیتی بره سراغ یه پیامبر خاص ملیت خودش مثلا بگرده. اولا پیدا نمیکنه، بعدش هم که منطقی نیست اصلا. منطقی نیست اصلا. این شد که ما بگیم چون فارس زبانی میخوایم به زبان فارسی برگردیم. مطلب بعدی که عرض میکنم اینه که عیبی نداره ما دین رو که همون کلیات باورها و حقایق عالم باشه، مبدأ و معاد و نبوت، اینها فرقی بین پیامبران ما قائل نیستیم، البته اگر تحریف نشده باشه. لا نفرق بین احد ما فرقی بینشون نمیذاریم، همشون رو قبول داریم، اما تحریف ها انقدر زیاده که انسان نمیتونه بپذیره. حالا من دیگه این بحثی که اگه بخوایم مقایسه بکنیم، مثلا فرض کنید که اون مبدئی که در آیین اسلام هست با سایر مکتب ها، اینجا میبینید که توحید، اونجاها تصنیه و تسلیس و نمیدونم ارباب و انواع و چیزی از این قبیل. معادی که اسلام میگه، احکامی که اسلام میگه، احکامی که دیگران میگن، مقایسه بشه واقعا تفاوت از زمین تا آسمان. یه انسان منصف و عاقلی بیاد اینها رو با هم مقایسه بکنه، به طور 100% میگه این حق است، غیر این دیگه حق نیست، درصد بالایشون حق نیست. خلاص این شد که اولا که طبیعی است که هر پیامبری که مبعوث میشه باید اولش به زبان قوم صحبت کنه، چون هیچ راه دیگه وجود نداره. از که اگه بخواد پیامبر در حجاز مثلا فرض کن فارسی صحبت کنه، کی متوجه میشه؟ حتما باید عربی صحبت کنه. ضمن که پیامبر و امام همه زبان ها رو بلدن. نیست که مثلا امام رضا علیه السلام زبان فارسی بلد نبود. یه آقای از ایران از خراسان رفته خدمت امام رضا علیه السلام، به خودش فشار می آورد عربی صحبت می‌کرد. امام رضا علیه السلام شروع کرد فارسی جواب دادن. آخه گفت آقا جان من می‌دونستم شما فارسی بلدید که من عربی انقدر به خودم فشار نمی آوردم. حضرت من فارسی بلد نباشم با شما چه فرقی دارم؟ همه زبان ها رو بلدن. لازم باشه همونطور که ترجمه سلمان و
پیامبر تایید کرد، بقیه هم همینطور میگن بله این آیه قرآن که نازل شده به زبان فارسی اینجوری میشه، به زبان انگلیسی اینجوری میشه، به زبان دیگه اینجوری میشه. چنانکه اهل بیت علیهم السلام همه نه تنها زبانها رو همه رو میدونستن که منطق و طیر داشتن، زبان مرغان رو میفهمیدن و چیزی از این قبیل. خلاص این که این منطقی نیست که ما بگیم که چون پیامبر ابتداءً به زبان عربی مبعوث شده باید محدوده دینش ولو اینکه منطقی است ولو اینکه حق بقیه آیین‌ها باطلن باید تو همون حجاز باشه، دیگه از حجاز طرفتر نره. این کشور عربی هم که الان ما داریم که موقع عرب نبودن که، مثلا شامات و عراق و نمیدونم مصر اینا که عرب نبودن، بعدن که مسلمان شدن عرب شدن. فقط ایرانه که مسلمان شد و ادبیات خودش حفظ کرد. وقت فقط تو محدوده حجاز این آیینی که عالی ترین آیین هست و همون جزیره العرب، هم فقط حجاز، حتی جزیره العرب هم نه. خلاص این شد که نه اینجوری نیست. ما ضمن اینکه زبانمون فارسی است افتخار هم میکنیم. ما در زبان فارسی شاهکارهایی داریم که دنیا نداره، مثل غزل‌های حافظ و سعدی و اینها. ضمن که افتخار میکنیم به زبان خودمون، اما منطق و عقلانیت رو هم زیر پا نمیذاریم. داشتم به این فکر کردم چه لذتی داره که بکنیم مثلا امام زمان ظهور کنن، ما باشیم، حالا اون عربی حرف زدنشون و اون قرآن خوندنشون که چه خوش از صوت قرآن ز تو دل رو با شنیدنه بماند، ولی مثلا فارسی صحبت کنن با ما، مثلا ببینیم دارن فارسی رو صحبت میکنن، چقدر کیف داره، چقدر لذت بخشه. بله خب همونجا اون بزرگوار که با امام زمان میدید این شعر رو میخوند، آره خب امام شعرش متوجه میشد. بله علامه بحرالعلوم خطاب به امام زمان میگه چه خوش است امام زمان عرب زبان با زبان فارسی بهشون چه خوش است صوت قرآن داره باشه. لذت بخش دیگه. حالا انشالله خدا روزیمون کنه ما باشیم، ظهور رو درک بکنیم، فارسی صحبت کردن امام زمان خودمون رو، زمان امام رضا که مثال زدی نبودیم، حالا باشیم ببینیم. یه شعبه دیگه که مطرحه بحث اختلاف قرائاته. این که حالا ما قرای مختلف و مردم میبینن تو تلویزیون جای مختلف میخونن، یه وقتی قرای خودمون هم استفاده میکنن، طریقه یا شیوه ادای برخی از کلمات و حروف متفاوت میشه. مثلا یه جایی عمدتاً مالک یوم الدین درسته از نظر ما، ولی یه وقتی میبینیم قاری میخونه ملک یوم الدین. یا بعضی جاها بعضی از کلمات تو بعضی از سوره ها مثل سوره تکویر تشدید داره، تشدیدش رو ادا نمیکنن، یا یه واوی هست حرفی هست اصلا حذف میشه، یا کلا که برخی از اینها یه اندک تغییری هم توی ترجمه کمتر بیشتر حتی ممکنه که ایجاد بکنه. از همین به این میرسن که خب پس چون اینا همش که نمیتونه درست باشه، بالاخره یه دونش همونیه که همون طریقیه که پیامبر میخوندن دیگه، پس به این نتیجه میرسیم ما تحریف وجود داره و تحریف شده قرآن. اینو چجوری پاسخ؟ تحریف در صورتی است که اون که پیامبر فرموده وجود نداشته باشه، جایگزین شده باشه، منحرف شده باشه، در حالی که این قرائات 7 یا 10 گانه یا 14 گانه به هر حال یک قرائتش 100% صحیحه. یا مالک صحیحه 100% یا ملک، جوریست که هر دو غلطه، صحیحش توش نیست. درسته. برای تحریفی رخ نداده. تحریف اون زمانی که حق وجود نداشته باشه به جاش باطل نشسته باشه. قرائت پیامبر کنار رفته باشه به جاش قرائت دیگه نشسته باشه. درسته. مطلب دوم این که این گونه اموری که حالا مثلا مالک و ملک خیلی فرقی نمیکنه، تفاوتی در معنا نمیکنه. اگر بخواد مالک باشه خب مالک ملکیت هم توش هست، ملک باشه اکثر ملک ها مالک هم بودن و خدا هم هر دو رو داره، بنابراین تفاوت چندانی از این حیث ایجاد نمیشه. مطلب بعد این که این قرائت ها به هر حال یک شیوه هایی برای اینکه انسان صحت قرائت رو بفهمه وجود داره. این قرائتی که الان مرسوم هست قرائت حفص از عاصم، از ابوالاسود، از امیرالمومنین علیه السلام، و این همه روات شیعه هستن و مورد توجه و مورد اعتماد هست. مطلب بعد این که خب در بین قرائت های مختلف آنچه که تفاوت قرائات هست، این اشاره کردم که مغیر معنا نیست. غالبا به ندرت ممکن مغیر معنا هم باشه، غالبا مغیر معنا نیست.
مطلب دیگه که داریم که خب قرآنی که با قرائت خود پیامبر، شخص پیامبر باشه موجوده، که یکی از این حالا 14 روایت معروف از 7 قراء سبع است که یکی از این هاست. اون قرائت موجوده، اون نزد امام زمان علیه السلام موجوده. مصحف علوی سلام الله علیه یکی از خصوصیاتش اینه که قرائتش همون قرائت پیامبر هست. مصحف 4 تا خصوصیت داره که به ترتیب نزوله، برخلاف مصحفی که ما در خدمتش هستیم که به ترتیب نزول نیست. مثلا سوره علق اولین سوره که نازل شده توی مصحف سوره 98م. سوره بقره که در سال دوم هجری شروع نزولش بوده شده سوره دوم. تقریبا به ترتیب قد تنظیم کردن و اون مصحف به ترتیب نزول 2 در حواشیش تفسیر و تعبیر و شأن نزول و سبب نزول و عرض کنم که ظاهر و باطن و ناسخ و منسوخ همه اینها هست. البته اینکه نپذیرفتن و رد کردن همین بود. و نکته سومی که قرائتش عین قرائت همین قرائت پیامبر که عرض کردم. اون قرائت عین قرائت پیامبر بدون تغییر، چون خود حضرت مشافهتاً از پیامبر دریافت کرده و نوشته. و نکته چهارمی که متنش و محتواش با اون مصحفی که ما در خدمتش هستیم فرق نمیکنه. محتوا یکیست، ولی اون پس اون قرائت هم موجوده، از اون قرائت هم میشه بهره برد. مطلب بعد این که حالا برفرض که یک تغییر جزئی در معنا داده بشه، چنان که در اون که ما بهش اعتقاد داریم اینه که تحریف در ذات و لفظ قرآن باشه، وگرنه تحریف در معنا رو که ما داریم دیگه. تفاسیرش میشه، خیلی از تفاسیر چیه که ما قبول نداریم، معناش اینه که اینا تحریف در معناست. تحریف معنوی رو قبول داریم، ما تحریف لفظی رو قبول نداریم. اینا میشه از جمله تحریف های معنوی، مثل همون تحریف های همون تفسیری که عرض کردم. ما قرآن هم طرف تفسیر به رأی کرده، یا اینکه 100% میشه فهمید که این تفسیر درست نیست. شما المیزان رو بخونید میبینید خیلی به وضوح خیلی از تفاسیر رو با استدلال محکم رد کرده. خودش میشه تحریف، مثلا تحریف معنوی نه تحریف لفظی. بنابراین به تحریف معنوی خب ما اعتقاد داریم و اتفاق افتاده، ولی لطمه به اصل قرآن نمیزنه. ضمن اینکه دلایل عقلی و نقلی فراوانی بر اصل تحریف ناپذیری قرآن داریم. اونا اینه که عرض کردیم، اینها جوابهای نقضی و جواب حلی اینه که ما دلایل فراوان داریم. خود قرآن انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون لا یأتی الباطل من بین یدیه من خلفه. استدلال‌های عقلی اگر قرآن تحریف بشه حکمت خدا زیر سوال میره. چون یک نقشه راه که بتونه انسان با این نقشه راه رو بره و مقصد برسه باقی نمیمونه دیگه. پس عقلاً باید قرآن تحریف ناپذیر باشه. نقلاً هم روایات فراوان داریم، هم خود آیاتی که عدم تحریف قرآن رو با صراحت بیان میکنه. خیلی ممنون. حالا راجع به تحریف قرآن اتفاقی شعبه جداگانه‌ای رو می‌خوایم مطرح بکنیم. بله. این عمدتاً در رابطه با بخش مربوط به اختلاف قرائات بود که عرض کردم. منتها وقت برنامه تمام شد. ان شاءالله موکول می‌کنیم به برنامه دیگری، اونجا این شبهه و شبهات دیگری رو مطرح می‌کنیم، ان شاءالله مفصل پاسخ بدیم. خیلی استفاده کردیم. اجرتون با صاحب این حرم باشه خوبه آقا؟ بله. ان شاءالله که باشه. هر شما بگی خوبه. زنده باشید. محبت. ان شاءالله بفرمایید برای ما، برای همه دوستان بیننده ما که بله اینا کریمن، اینا بزرگوارن، کریمه. این کریمه اهل بیت کرامتشون خیلی زیاده. الهی خیلی ممنونم استاد. دست شما درد نکنه. خیلی ممنون که برنامه رو تا پایان تماشا کردین. من در حضور شما من تموم نکنم، همین که فرمودید یکی دو تا دعا بکنیم بعد خداحافظی کنیم دیگه. اگه باز ما رو متهم نکنن مثل همکار مجریمون به این که فقط به کارشناس میگن دعا کنه یا الله، شما دعا بکنید و مردم آمین. رب صلی علی محمد و آله. اتفاقا از وظایف معلم یک کتابی مرحوم شهید ثانی داره به نام منیت المرید فی آداب المعلم و المستفید. اونجا ثابت کرده، دلیل فراوان آورده که یکی از وظایف معلم اینه که در پایان درسش دعا کنه. دعا کنه. خیلی خوب. بس ما هم درس دیگه. بزرگان هم همه همین کارو میکنن. هم درسه. تو این درس باید حتما دعا باشه. رب صلی علی محمد و آل محمد. خدا به حق امام زمان علیه السلام این گفتن ها و شنیدن ها و این تلاش ها رو
از بهترین عبادات دوستان عزیز بیننده و همه عزیزانی که دستن در کار هستن زحمت میکشن مقرر بفرما. الهی دلهای ما به نور قرآن، به نور ایمان، به نور معرفت، به نور کلام اهل بیت نورانی بفرما. الهی شر و مکر و توطئه دشمنان اسلام به خودشون برگردان. قلب مقدس امام زمان علیه السلام از همه ما خوشنود بفرما. الهی و صلی الله علی سیدنا محمد و آله. اللهم صل علی محمد و آل محمد.